اگر با نرم افزارهایی مثل ایلاستریتور یا فتوشاپ کار کرده باشید قطعاً با ابزار پین پاپت آشنایی دارید. حالا توی نرم افزار افتر افکت یک ابزار مشابهی داریم به اسم پاپت پوزیشن پین و دقیقاً همون کاربرد رو داره. ما توی نرم افزارهای فتوشاپ و ایلاستریتور می اومدیم پین گذاری می‌کردیم و یک قسمتی رو داخل تصاویر جابجا می‌کردیم. مثلا بازوی یک عکس رو جابجا می‌کردیم به راحتی و یا توی نرم افزار ایلاستریتور حتی میتونستیم انیمیتش کنیم. توی نرم افزار افتر افکت هم همین کاربرد رو دقیقاً داره. اگر می‌خواید به صورت حرفه‌ای یادش بگیرین همین الان ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید، بریم توی کامپیوتر با هم دیگه یادش بگیریم. ابزار پاپن پیت که در موردش پاپن پیت که در واقع نه پاپت پوزیشن پین اینه که ما توی نرم دیگه به عنوان پین پاپت هم میشناسیمش. گزینه‌های مختلفی داره که میخوایم با هم دیگه بررسیشون کنیم و بریم که داشته باشیم. من یک تصویر رو اینجا آوردم برای تست کردنش و واردش میکنم توی نرم افزار. این تصویر رو من توی کانال تلگرام آپلودش میکنم برای تمرینتون و لینکش رو توی دیسکریپشن میذارم. میتونید از لینک توی دیسکریپشن برید توی تلگرام دانلودش کنید و استفاده کنید. خب این یک دسته. ببینید نرم افزار پین پاپت یا همون پاپت پوزیشن پین میتونید برای ساخت انیمیشن های خیلی آماتور ازش استفاده کنید توی افتر افکت. یه جایی کارتون گیره میخواید یه چیزی حرکت کنه وگرنه ترجیحاً برای ساخت انیمیشن توی افتر افکت هم بهتر از فایل وکتوری استفاده کنیم و کلی داستانهای مختلف که حالا به اونم میرسیم توی افتر افکت. هرچند من برای انیمیشن های دو بعدی ریگ شده حالا نرم افزاری مثل موهو یا تون بوم رو پیشنهاد میکنم که آموزش موهو رو به صورت کامل ما گذاشتیم و الان که داریم به افتر افکت میپردازیم و بعدش هم به تون بوم هم میرسیم. خب بعد چیکار کنیم این ابزار رو باش کار کردن رو شروع کنیم؟ گزینه اولش همون پاپت پوزیشن پین هستش که من اگر یه دونه اینجا بذارم، یه دونه اینجا بذارم و یه دونه هم اینجا، خب انگار که مفصل هایی درست کردم و بعد از اینی که اینا رو گذاشتم با حرکت دادنش این دست من حرکت میکنه. ببینید به سادگی شما میتونید حرکت ایجاد کنید. خب مثلا من این رو برگردونم به حالت اولیه‌اش. برای مثال من میام اینجا مشش رو باز میکنم اینجا و میتونم این ضریبه اینا رو تغییر بدم. برای مثلا میگم آقا جزئیات بیشتر بشه، جزئیات کمتر بشه. مثلا من الان روی 10 مناسب تر میبینم. چرا روی 10 مناسب تر میبینم؟ جزئیاتشو بعداً بهت میگم که خب ببینید اینجا حالتهای مختلفی داره. مثلا من اگر بخوام این رو انیمیت کنم، خب اینجا یه دونه ایجاد کردم پوینت. خب میام اینجا و میام میگم که آقا اینجا یه حرکتی تو انجام بده و تو هم اینجا انیمیت شو و این حرکت اینجا انیمیت میشه. این دست رو انیمیت کردیم. الان من پلی کنم این دسته یه حرکتی انجام میده. فاصله‌اش هم خب یه مقدار زیاده. من ترجیحاً به جای اینجا مثلا میام چیکار میکنم؟ میگم این اتفاق کجا رقم بخوره؟ اینجا رقم بخوره. بیا اینجا انیمیتش کن. من اینو یکی فریم براش میذارم و میبینید که خب الان پلی کنم خیلی زودتر این اتفاق میفته، حرکت میکنه. این در مورد انیمیت کردنش و من دیگه الان زیاد مانور روی انیمیتش نمیدم و توی بخشای حرفه‌ای تر میرسیم به این مسئله. فقط خواستم با انیمیتش آشنا بشید. برمیگردیم عقب. من کنترل زد رو بزنم و تعداد الان مش‌هاشم به همین صورت کافیه. الان من روی 10 یا 11 فرقی نمیکنه زیاد و بذارید همون 10 بذارم الان. خب اوکی 10 به نظرم خوبه. گزینه‌های مختلفی داره. من وقتی که دست رو از اینجا بذارید مشش رو از اینجا میتونید خاموش کنید. ببینید مش رو از اینجا میتونید خاموش کنید. وقتی که خاموش کنید دید بهتری دارید. خب من این مش رو که خاموش کردم میام میگم که آقا این دست من وقتی میخواد اینجا بیاد یا اینجا بیاد، ببینید اینجا که میاد ببینید از اینجا میشکنه از اینجا هم میشکنه، یه حالت شکنندگی داره. خب میخوام این شکنندگی از بین بره. خب من توی بعضی از آموزش‌های دوستان میرم همیشه بررسی میکنم آموزش رو. گفته بود گزینه پاپت استاش مثلا پین این گزینه برای اینی که گود میکنه. من نمیدونم معنیش این گود کردن. نه، این موقعی که حرکتی ایجاد میشه و باعث میشه این خمش ها به وجود بیاد، باعث میشه که این خمش ها رو دیگه شما نبینید، برطرف بشه. یک کلیک کنم میبینید اون خمش اونجا از بین رفت. یک کلیک دیگه مثلا اینجا این خمش ها رو صاف میکنه، صافتر میکنه، کمک میکنه بهش. ولی من کلا زیاد توصیه نمیکنم ازش استفاده کنید. زیاد کاربرد همچین خاصی هم نداره. ولی در کل کاربردشو بدونید. دیدید که الان من کلیک کردم، الان من بیام نزدیکترم میتونم زوم کنم که بهتر بزنم جاهای مختلف. ببینید این ایرادات رو برطرف میکنه و خب من الان نمیخوام فعلا باشن، حضورش برای من الان الزامی نیست.
خب دست برگرده به حالت قبلی خودش. گزینه بعدی پاپت بند پین هستش. من اگر یک کلیک کنم به حالت بند انیمیت میکنه. ببینید میتونیم انیمیشن های مختلفی نگاه کنید، اینجوری حرکتش بدیم. این کار رو خب ما میتونیم با استفاده از همین هم انجام بدیم، ولی خب این یکم نرمتر انجامش میده. کاربردش اینه، فقط میتونیم اینجا سایزش رو کوچیک و بزرگم کنیم برای انیمیتمون. من این رو واقعیتش خب نمیخوام، الان میخوام برگرده به حالت قبلی دست. خب بعد از این گزینه دیگه ای که وجود داره پاپت ادوانس پین هستش که انگار که همه گزینه ها رو با هم دیگه اینجا داریم. یه جورایی نگاه کنید، میتونید حرکت ها اینجوری انجام بدید، میتونید یه همچین حرکتایی انجام بدید، میتونید کوچیک بزرگ، همه رو میتونیم با هم دیگه داشته باشیم یه جوری. ولی خب بازم من بهتون میگم باز برای بار هزارم همون پاپت پوزیشن پین کافیه و اصلا نیازی نیست برای اینو برید، کاربردی ندارن، فقط یه سری ابزارهایی هستن که حالا ایجاد شدن. گزینه آخر ابزار کاربردیه، پاپت اورلپ پین تول. خب برمیگردم رو گزینه اول من اینو برمیگردونم، میبینید که وقتی میارم قسمت جلویی اینجا میره پشت این دسته. شاید یک جایی باشه اینجا مثلا بدن باشه، من بخوام این بیاد روی بدنه. خب با استفاده از همین گزینه انجامش میدم. چه گزینه‌ای؟ با استفاده از پاپت اورلپ پین تول. اینو که بزنم مش ها برای من پدیدار میشه. اولین اتفاقی که میفته زوم میکنم که ببینم، مثلا اگه تصویرتون مثل من سفید باشه کلیک کنم اینجاها رو میبینید سفیدتر کرد. میبینید اینجاها رو داره میپوشونه. اون جایی که میخوام بیفته رو میپوشونم با این کامل. ببینید بین مش ها میزنم. خب اینجاها رو من پوشوندم الان، درسته؟ این بار اگر برگردم روی همون پاپت پوزیشن پین و اینو بچرخونم این بار افتاد رو. ببینید اون پایینه حالا مشخص هم نیست توی تصویر، اون میره زیر، ولی این جایی که پوشوندم دیگه میاد رو. میبینید به همین سادگی. خیلی ابزار کاربردی این آخری. این آخری رو توی گزینه‌های قبلی هم وجود نداشت، یعنی توی افتر افکت قدیمی‌تر وجود نداره. اگر نبود فکر نکنید اتفاق خاصی افتاده، وجود نداره. این ابزار تازگی اضافه شده. البته میگم تازگی، خب نسخه‌های 2022 23 و 24 به بعد احتمالاً، نمیدونم 2022 واقعا بودش یا نه، ولی توی نسخه‌های قدیم مطمئنم این ابزار نبودش و اضافه شده. اینم از این ابزارها. توی جلسات بعدی بچه‌ها من دیگه زیاد نمیخوام توضیح بدم دیگه، بحث تئوری بسه. از این به بعد میخوایم وارد بخش عملی بشیم که شما هم حوصله‌تون سر نره. با افتر افکت کار میکنیم، موشن گرافیک های مختلف میسازیم، اصول موشن گرافیک رو میگیم، باهاش انیمیشن میسازیم، باهاش هر کاری که جلوه های ویژه باش درست میکنیم. هر کاری که فکر کنید که به صورت عملی کلاس بره، فقط کافیه که شما همین ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و ویدیوها رو ببینید که ما انرژی بگیریم و کار حرفه‌ای باشه انجام بدیم. تا درودی دیگر، بدرود دوستان جان.